هستم از افغانستان، از کشوری که نابرابری جنسیتی همسایه داری آقایان پر از جنگ و خون دزدیدن زمین و حق مردم دستورشون تنها بردن فریاد و تو نشد تجاوز میریزم به جونم بی وقف تو فراموش خانما بیدا شید نزارید بازی بشه صدای عدالت ما رو از سکوت میکششه اگه آدم دل سرد بشه دنیا رو میذاره شما پیش از ما بجنگید راحت میگذاره اسرائیل که میگه خیالدانه رها کن همشون رفتن جهنم پاسخ این بی عدالتی رو بگم همسایه‌ای داری دزدان پر شده از خون و خش آی فقط دنبال جنگ حقوق ما رو بردن زیر دست زمین و منابعی رو چپاوه کردن با زور و امضا صدای فریاد زنها بلندتر از هر تفنگ و تیج و تبر خانم‌ها بجنگید ما پشت شما ایستادیم نه به جنگ مردان خون و وحشه رو تموم کنیم اسرائیل گفته همشون رفته به چخنم صدای عدالت فریاد ماست و دنیا بشنود